چطوری رفقا؟ رضا گیمینگ هستم و خیلی خوش اومدی. توی ویدیو امروز قراره که گیمینگ رو تکمیل کنیم. توی چند تا ویدیو قبلی بود که این طبقه رو درست کردیم و فضا رو یه خورده گیمینگ تور کردیم. امروز قراره که بریم میز کامپیوترمون رو تکمیل کنیم و یه خورده فضای اتاقم بالتر بشه و زیباتر بشه. خب دیگه برو بریم. من هوس‌باز نبودم، نامردی از دنیا دیدم. برو پی کار خودت، بلای دست خودم میدم. آقای مهندس درسته مهندس درست گذاشتم؟ مهندس ناظرم میگه. یعنی میشه باور نمی‌کنم تو من خودمو پابنده